گاهی وقتا فکر میکنم ما آدم‌ها در مقوله عشق و عاشقی بیشتر از این که درگیر دیگری باشیم درگیریم با خودمون. وقتی راجع به عشق صحبت میکنیم انگار یه بخش مهمی از اتفاقی که داره میفته در درون ماست. یعنی دلبری که برای خودمون تعریف میکنیم یک آینه است در برابر اون چیزی که در درون ما داره اتفاق میفته. زخم‌های ما، کمبودهای ما، آرزوهای ما، همه اینها دخیلن در ساختن اون چیزی که ما بهش میگیم دلبر. واسه همینه که ممکنه یه نفر برای یکی خیلی دوست داشتنی باشه و برای یکی اصلا دوست داشتنی یا جذاب نباشه. شاخصهایی که عشق رو تعریف میکنن انگار بیشتر از درون خود آدم میان تا ارزش‌هایی که جامعه و افراد اون رو تعریف میکنن. برای همین یه بخش قشنگی از فیلم‌های عاشقانه تاریخ سینما میان درباره عشق انسان به موجود غیر از انسان حرف میزنن. موجودی که میتونیم با پیدا کردنش، تماشاش و فهمیدنش برسیم به المان‌های درونی عاشق. یعنی ببینیم که این آدم وقتی که عاشق یک موجودی غیر از انسان میشه که تبلور اون چیزی که انگار به دنبالشه، با شناختن اون موجود بفهمیم که تو دل این آدم چه اتفاقی میفته. این فیلم هایی که میخوام بهتون معرفی بکنم همشون این خاصیت رو دارن و جالبه بعد از تماشای این فیلم ها و داستانی که براتون میخوام تعریف بکنم ازشون میبینیم یه شاخصه کلی تقریبا توی همشون وجود داره و اونم اینه که عاشق توی این فیلم ها تنهاست. میخوایم بریم ببینیم چرا چنین عشق هایی به وجود میاد. معشوق نماد و استعاره از چیه؟ چه زخم هایی باعث میشه که چنین عشقی رو ما بخوایم تماشا بکنیم؟ جنبو سال 2020 ساخته زیو ویتوک. Un pour ma petite maman, un pour moi, un pour ton père. فیلم داستان زندگی ژانه، دختری خجالتی با اضطراب اجتماعی که نمیتونه با آدم‌ها ارتباط برقرار کنه. از طرفی در خانواده هم مشکل وجود داره، مادرش هم زخم‌های روحی بسیاری داره و همه اینا باعث شده که آدمی باشه که نسبت به جامعه بدبین باشه، نتونه با هیچ آدمی توی جامعه ارتباط برقرار کنه و به ناگهان عاشق یک چرخ و فلک بشه. Y a quelqu'un? عشق ژان به این وسیله اسباب بازی، به این چرخ و فلک که اسمش جنبوه، واقعیه. یعنی هم بار احساسی داره، هم بار عاطفی داره، هم بار وابستگی داره، هم حتی بار جنسی داره. جالبه که تو اکثر این فیلم ها ما به این موضوع برمیخوریم. این آدم ها عاشق موجودی غیر از انسان میشن به خاطر اینکه این موجوده سری رفتار انسانی ترسناک رو نداره، مثل قضاوت کردن، مثل دخالت کردن، مثل خیانت کردن. از طرف دیگه این موجود غول پیکر رنگارنگ بزرگ بهش حس امنیت میده، حس یک پدر ایدئال رو میده، یک معشوق ایدئال رو میده که توانایی نگهداری از ژان در جامعه رو داره. انگار یک پشت و پناه بزرگی رو داره پیدا میکنه تو چرخ و فلک. و باز از طرف دیگه یه بخش کمبودی که در درون خودش داره که دیده نشدن توی جامعه است. این موجود غول پیکر رنگارنگ با اون چراغ‌ها در شب نماد دیده شدنه. ادوارد دستقیچی 1990 تیم برتون. این که احتمالاً خیلیاتون یا دیدید یا دربارش شنیدید. کودک درونی که معصومه، دوست داشتنیه، اما نمیشه به این راحتی بهش نزدیک شد چون هم زخم خورده و هم زخم میزنه، هم خطرناکه. فیلم راجع به پسریه که به جای انگشت
و دست قیچی داره. وقتی وارد جامعه میشه اولش پذیرفته میشه، به عنوان موجود عجیبی باش رفتار میکنن، مهربونن. اما یکم جلوتر که میریم، به واسطه این که نمیتونه آدمها رو لمس بکنه و آدمها نمیتونن به اون نزدیک بشن، کم کم از جامعه طرد میشه و نخ اصلی داستان دقیقاً جایی شروع میشه که ادوارد و یک دختر وارد یک رابطه عاطفی و عاشقانه میشن. Hold me. I can't. کیم، دختری که ادوارد باش وارد رابطه میشن، اتفاقاً کمبودهایی که توی زندگی خودش داره رو این بار داره توی ادوارد میبینه و اون چیزی که باز ادوارد در کیم میبینه کمبودهایی که خودش داره. خیلی زیبا توی این فیلم داره رابطه عاشقانه رو تعریف میکنه. ادوارد دستقیچی معشوقیه برای کیم که نمیتونه لمس کنه چون دست نداره و انگار عشق به اون عشق به بخش‌هایی از وجود خود کیمه که نمیشه لمس کرد، غیر قابل لمسن. این از اون عشقاییه که توی اون وحدت جسمانی یا ارتباط جسمی کم رنگتره ارزشش نسبت به ارتباط ذهنی و عاطفی و قلبی. Be our guest. یکی دیگه از فیلم‌ها یا الگوهای حتی ماندگار تاریخ سینما نسبت به عشق یک انسان به موجودی غیر از انسان، فیلم دیو و دلبره. انیمیشنش رو سالها پیش ما در کودکی یادمونه، جزو بهترین انیمیشن های به حال تاریخ. لایو اکشنش هم به تازگی ساخته شد. Let's go! Bonjour! Bonjour! Bonjour. Bonjour. Bonjour! داستان شاهزاده‌ای که به واسطه غرور تبدیل به یک هیولا میشه و تا زمانی که کسی واقعا اون رو عاشقانه دوست نداشته باشه این طلسم باطل نمیشه. What did you do to it? Nothing. Get out of here! Go! بل دختر روستایی و ساده‌ای که توی قلعه این دیو اسیر میشه، اما آروم آروم نسبت به دیو احساس امنیت میکنه و اون رو دوست داره و همین عشق باعث میشه که اون طلسم بشکنه و اون تبدیل به همون شاهزاده زیبایی بشه که پیش از این بوده. داستانش رو هممون میدونیم، تقریبا جزو داستانهایی که از کودکی با اون بزرگ شدیم. طبیعتاً هم میدونیم که دیو نماینده یا استعاری از اون بخش تاریک وجودی همه ماست که ممکنه یه روزی ما رو در بر بگیره به واسطه یک اتفاقی. یعنی همه ما ممکنه روزی شباهت پیدا بکنیم به یک دیو در زندگی و اون چیزی که ما رو میتونه خلاص بکنه از این پوسته هیولاواری که توی اون ممکنه گیر بیفتیم، عشقه. If she is the one who'll break the spell, you must finally learn to love. دوست داشتنه و نشون میده که چطور با دوست داشتن میشه این پوسته هیولاوار آدم‌ها رو از بین برد. واقعیتش هم انگار همینه. همه هیولاهای تاریخ رو که نگاه کنیم میبینیم یک اتفاقی، یک زخمی اون رو تبدیل کرده به هیولا. وقتی که آروم آروم درک بشه، آغوش براش وجود داشته باشه و این دردها شنیده بشن، این پوسته هیولاوار همه ما ممکنه فرو بریزه و تبدیل بشیم به آدم‌های مهربون و دوست داشتنی. این فیلم نشون میده ما زمانی به رستگاری انسان بودن میرسیم که بخش‌های تاریک وجودی خودمون رو بپذیریم. البته چیزی مثل عشق رو تجربه بکنیم و در آغوش بکشه این بخش‌های تاریک ما رو تا از بین برن. رابطه عاشقانه بل و هیولا دقیقاً نمادی از پذیرش بخش تاریک وجودی آدم. زیر پوست Under the Skin سال 2013 ساخته جاناتان گلیزر. فیلم داستان یک زن فرازمینیه که به زمین میاد و در قامت یک زن زیبا و اقواگر با بازی اسکالت جوانسون سعی میکنه با آدمها، با مردهای توی جامعه انسانی وارد رابطه بشه و اونها رو میبلعه. اما کم کم وقتی مواجه میشه با یک مرد مهربانی که اون رو درک میکنه،
انگار یه بخش وجودی در درونش زنده میشه، یک زنانگی در درونش زنده میشه و یک ارتباط انسانی رو تجربه میکنه. When was the last time you touched someone? بیگانه زن نما در واقع یک استعاری از یک دیگری مطلقه، یک کسی که در جامعه به معنای واقعی تبدیل شده به دیگری. چه در جامعه ایران چه در جامعه جهانی زنهای بسیار زیادی داریم که به واسطه رفتارشون و سلایقشون و نگاهشون به زندگی از طرف جامعه کاملا به عنوان یک بیگانه، یک دیگری شناخته میشن. جای ندارن در زندگی جوامعی که با یک سری تعاریف خاصی مثلا زن رو تعریف میکنن، مرد رو تعریف میکنن، بچه رو تعریف میکنن، پدر و مادر رو تعریف میکنن. تعاریفی وجود داره توی جامعه که اگر طبق اون اصول شما فکر نکنید و زندگی نکنید، در واقع در اون جامعه تبدیل به یک دیگری مطلق میشید. اما کی این روح به زندگی شما برمیگرده؟ وقتی که احساس امنیت و احساس دوست داشته شدن کنید. این زن با اینکه یک دیگری مطلقی از جهان دیگر و توی فیلم می‌بینیم که شبیه به یک حفره سیاه جسم این زن و آدم‌ها رو میبلعه در درون خودش به واسطه این طرد شدگی که از جامعه داره. وقتی که بهش عشق ورزیده میشه، اون روح زنانگیش دوباره تبلور پیدا میکنه، اون روح انسانیتش دوباره تبلور پیدا میکنه و دیگه خودش رو یک دیگری مطلق نمیبینه تو این جامعه. نشون میده. فیلم خیلی خوبی هم هست، فیلم Under the Skin. So you live alone? Yes. Think I'm pretty? I know Rogers. I have a place about 30 minutes away. فیلم بعدی فیلم Wings of Desire سال 1987 ساخته ویم وندرسون که در ایران معروف بود به نام پرواز بر فراز برلین. حالا نمیدونم در جهان هم شاید اسم دومش بود، ولی ما بیشتر با این نام میشناسیم این فیلم رو. فیلم داستان 2 فرشته است که بر فراز برلین دارن پرواز میکنن. یکی از اونها به نام دامیل توی این پروازی که داره عاشق یک دختر بندباز میشه. Nicht bammeln, fliegen! Du bist ein Engel! و انقدر این عشقش شدیده که تصمیم میگیره فرشته بودن رو رها کنه. فرشته بودنی که نمادی از بیدردی، رهایی، آزادی، همه اینها رو رها کنه، به زمین بیاد، یک عشق زمینی رو تجربه بکنه. فیلم برنده جشنواره کن هم شد فکر میکنم و کلی جایزه جهانی هم گرفت. یک فیلم خیلی مهم، شاعرانه، فلسفی و دوست داشتنی. Jetzt oder nie. Ich bin bereit. Nun bist du dran. دختر بندباز کاملا نمادی از زندگی انسانیه، یک زندگی پرخطر، پرتنش، کاملا زندگی انسانی که داریم تجربه میکنیم، شبیه به راه رفتن روی بندبازی، پر از تنشه، پر از احتمال سقوط، پر از خطره. و در مقابل فرشته، کسی که در آسمان داره پرواز میکنه، بی درد، رهای، آزاده. و یک تقابل بزرگ بین این دو وجود داره. رسیدن به عشق زمینی برای فرشته یعنی پذیرفتن آسیب پذیر شدن، پذیرفتن راه رفتن روی بند با خطر به جای پرواز کردن. و همه اینها رو میپذیره برای اینکه بتونه تجربه بکنه زمینی بودن، انسان بودن و عاشق بودن رو. فرشته را میتونیم نمادی از روح انسان بگیریم، اون آزادگی، اون بی
خطری، آسیب ناپذیری در مقابل جسم خطرپذیر، آسیب پذیر، ترسناک، بندباز روی زمین. این کار میخواد بگه که حتی این روح بودن، این بیدردی، رهایی آزاد ابدی بدون مرگ، باز هم تجربه جسمانی یک زندگی رو نداره و لذت جسمانی یک زندگی با تمام آسیب پذیر بودنش چیزیه که انگار کمبود اون روح بر فراز برلین داره به ما نشون میده. انگار این زندگی روی زمینه که معنا میده و ارزش این رو داره که شما اون ابدیت رو رها بکنی، اون رهایی بی آسیب رو رها بکنی و بیای وارد چالش زندگی بشی، وارد چالش زندگی بشی، وارد خطر زندگی بشی. عشق داره یه همچین اتفاقی رو توی این فیلم رقم میزنه. در واقع این دختر، این عشق نمادی از بخش فراموش شده بدن جسمانیه که تا وقتی که جدا هستن انگار معنای درستی توی هیچ کدوم وجود نداره و این کشش بین روح و ذهن و جسم و بدن همواره کشش عاشقانه‌ایه و باید در کنار هم تکامل پیدا کنن. If I told you about her, the princess without voice, what would I say? اما فیلم بعدی، فیلم The Shape of Water سال 2017، فکر می‌کنم کلی جایزه های مختلف گرفت. اسکار بهترین فیلم و چندین اسکار گرفت. تو جشنواره‌های دیگه هم خیلی موفق بود. ساخته دل تورو، فیلمی که ممکنه خیلیاتون دیده باشید. داستان زن خدمتکار لال و به دور از اجتماعی در یک آزمایشگاه بزرگ دولتی که کم کم وارد رابطه میشه با یک موجود آبزی در واقع توی آزمایشگاه. این رابطه کم کم تبدیل به عشق میشه و این عشق تبدیل به مبارزه علیه اون استثمار و اون جامعه اطرافی میشه که اینها رو نادیده میگیره. داستان عاشقانه زنی نسبت به آینه خودشه. دقیقاً این موجود آبزی همون خصوصیاتی رو داره که این زن داره. اسیر در یک آزمایشگاهی، دیده نمیشه، موجود آزمایشی و بی‌ارزشیه و نمیتونه ارتباط بگیره با اطراف، اصلا نمیتونه حرف بزنه. این موجود آبزی دقیقاً همون طوری که خود این زن نمیتونه حرف بزنه با آدم‌های دیگه و لاله. این عشق نمایشی از آشتی با سایه یا اون بخش تاریک وجودی خود دختره که با پذیرش اون بخش میتونه به یه قدرتی برسه و با این عشق یک کاری بکنه تو اون آزمایشگاه که پیش از این نمیتونست انجام بده. حالا که رسیدیم به فیلم‌های شناخته شده تر، بذارین همینجا راجع به فیلمی که احتمالاً به ذهن همتون رسیده صحبت کنیم. هر سال 2013 ساخته اسپایک جونز، فیلمی که کلی سر و صدا کرد، کلی ارتباط گرفت با مخاطب. Mr. Theodore Twombly, welcome to the world's first artificially intelligent operating system. We'd like to ask you a few questions. Okay. Are you social or antisocial? I guess I haven't been social in a while. How would you describe your relationship with your mother? Thank you. Please wait as your operating system is initiated. Hello, I'm here. تئودور مردی که به تازگی آسیب خورده از یک طلاقه و بعد از این طلاق سیستم عاملی نصب میکنه به نام سامانتا، اگه اشتباه نکنم. سامانتا یک زنه با یک صدای دلنشین که به حرفهای او گوش میده، پاسخ میده، شوخ طبع، مهربونه و او رو درک میکنه. دقیقاً همون نیمه گم شده بخش آسیب خورده تئودور، همون چیزی که به دنبالشه، شنیده شدن. تئودور توی بحران ارتباط انسانیه و دقیقاً اون چیزی که بهش آسیب زده در این بحران ارتباط انسانی جسمیت، بدن و شنیده نشدنه به واسطه رابطه قبلی که داشته با همسرش و همین بخش هاست که باعث میشه که اون از رابطه جسمانی فاصله بگیره. از طرفی زخم مهمی که خورده شنیده نشدنه و رابطه با سامانتا دقیقاً میاد دست میذاره روی همین کمبود و همین زخمی که تئودور داره. How long before you're ready to date? What do you mean?
I saw in your emails that you'd از gone طرف through a breakup. دیگه تئودور احساس میکنه یک رابطه امنی با سامانتا داره، چون خیانت نمیکنه بهش، چون به نوعی ساخته ذهنی خودشه، چون احساس میکنه که کسی نیستش که دیگری بهش بتونه دسترسی داشته باشه و بخواد رابطه‌ای با دیگری آغاز بکنه. همین باعث میشه که یک احساس امنیتی در آغاز ارتباط عاشقانش با سامانتا داشته باشه. I wish I put my arms around you. Wish I could touch you. How would you touch me? یه فیلم دیگه که بد نیست توی این لیست راجبش صحبت بکنیم، فیلم روبی اسپارکس سال 2012 ساخته جاناتان دیتون و والریا فاریسه. I don't know. I get a good idea and then bam, I start thinking that is the stupidest thing ever. Tell me about it. یه پسر نویسنده یک معشوقی رو مینویسه توی یکی از داستانهاش که به طور عجیبی این معشوق وارد زندگیش میشه و جسمیت پیدا میکنه، تبدیل به انسان میشه. خب در ابتدا یک عشق پرشوری بین او و معشوقی خود ساختش در واقع شکل میگیره. تصویری از دقیقاً معشوقه ایدئال این پسر، هر چیزی که خودش دوست داره در یک زن باشه رو مینویسه و اون رو به وجود میاره و باهاش وارد رابطه عاشقانه میشه. اما این ابتدای کاره. I missed you in bed last night. Did you get some good writing done? Calvin, are you mad at me? اما روبی کم کم تبدیل میشه به انسان و مستقل فکر میکنه و همون لحظه است که انگار پایه های عشق کالوین و روبین شکننده میشه. کالوین نمیتونه تاب بیاره این عشق رو، نمیتونه اراده مستقل روبی رو درک بکنه. یه معشوق خیالی که ما توی ذهنمون میسازیم و همیشه فکر میکنیم واقعا وجود داره، اما در حقیقت و در زندگی واقعی هرگز چنین عشقی به وصال حقیقی قرار نیست برسه. True and impossible story of my very great love, Ruby Sparks. You may see this and think it's magic. Hi, Ruby. Hi. But falling in love is an act of magic. You don't know jack about women. I know Ruby. I wrote her. Just don't tell me how it ends, okay? I won't. یکی دیگه از فیلم‌های خیلی خیلی مهم تاریخ سینما که هر کجا حرف از فیلم‌های مهم تاریخ سینما میشه اسمش میاد، فیلم متروپولیسه. سال 1927 ساخته شده. فیلمی در مکتب اکسپرسیونیسم آلمانی. راجع به اکسپرسیونیسم آلمانی و مکتب‌ها اتفاقا من فکر کنم 2 سال پیش یه پلیلیستی دارم که راجع به مکتب‌های مختلف سینما خیلی کوتاه و به زبان ساده حرف زدم. این پلیلیست رو میذارم این بالا و بعد نیست یادی بکنیم از اون پلیلیست. اونجا راجع به صحبت کردم که چه شاخصه‌هایی داره، چطوریه، چجوری اون فیلم‌های اکسپرسیونیستی ساخته میشه، چه حرفی میخواد بزنه و اینها. اگه دوست داشتید برید اون پلیلیست خیلی کوتاه هم هست و ساده ببینید. توی داستان متروپولیس ما در یک آینده خیلی دوری در اون دوران، در دید اون دوران زندگی میکنیم، در یک آرمان شهر دیستوپیایی صنعتی خیلی بزرگ، در یک شهر رویایی و خیالی آینده‌ای که تکنولوژی و صنعت اون رو فرا گرفته. کارگرها همچنان در زیر زمین در حال استثمار هستن، در حال کار کردن هستن و آدم پولدارا اون بالا در رفاه دارن زندگی میکنن و زندگی لوکسی دارن. دختری به نام ماریا که یک دختر واقعی هست، به نوعی رهبر معنوی کارگرها هست، تا اینکه مخترع شهر یک رباتی میسازه شبیه به ماریا، به همون اندازه زیبا و اغواگر و باعث فروپاشی جامعه کارگر میشه، باعث اغوا و شورش از این طبقه از جامعه میشه. ما داریم داستان یک شهر دیستوپیایی آرمان شهر صنعتی بزرگ و عظیم میبینیم که همچنان داره با همین سیستم همین امروز خودمون اداره میشه، آدم‌های طبقه پایین طبقه بالا، و با ورود این ربات دختر و آخرین انگار مهره صنعتی شدن که احساس رو هم درگیر میکنه، این جامعه فرو میپاشه. فیلم متروپولیس توی یک کلمه همینه. آخرین چیزی که یک جامعه رو نگه داشته احساس و عشقه و اگر اون رو هم از بین ببریم و اون رو هم تبدیل بکنیم به ماشین و تبدیل بشه زن به یک ابژه، اون جامعه دیگه کاملا فرو میپاشه و هیچ چیزی نمیتونه اون رو سر پا نگه داره.
خب 2 تا فیلم دیگه هم بود که دیگه فکر می‌کنم کافی باشه، چون خیلی طولانی هم نشه ویدیو. فیلم‌هایی مثل گوست استوری اگه دیده باشید، فیلم دوست داشتنیه. فیلم گوست استوری داستان مردیه که میمیره اما روحش برمیگرده و با زن زندگی میکنه. روحش به یک شکل نمادین جذابی برمیگرده و همچنان انگار اسیر اون رابطه های گذشته باقی میمونه. این عشق، یک گوست استوری. ما یک گوست استوری هم، یک گوست فکر میکنم یه فیلم خیلی خوبی دیگه هم داریم، قدیمی تره. این فیلم گوست استوری مال 3-4 سال پیشه فکر میکنم، فیلم خوبی اگه ندیدید. و فیلم I'm Cyborg But It's Okay، اونم یه فیلمی بود که می‌خواستم راجعش صحبت بکنم، وقت نمیشه، فقط خیلی کلی توضیحش میدم. دختری که فکر میکنه ماشینه و در یه بیمارستان روانی در واقع بستری میشه، اما عشق یه پسر فکر میکنم دل دزده بهش کم کم باعث میشه که هر دو وجه‌های انسانی خودشون رو پیدا کنن. خیلی فیلم‌های دیگه هم هست که احتمالاً من به ذهنم نرسیده و همین الان به ذهن شما رسیده که بنویسید اگر بچه‌ها ندیدن یا دوست دارن که به واسطه این فیلم‌ها با یه بخشایی از وجود خودشون و عشق آشنا بشن، بتونن آشنا بشن. دمتون گرم که سینما چی رو می‌بینید. بیشتر از این صحبت نکنیم، مراقب خودتون باشین. فعلا خداحافظ.